من امیر هنرمند هستم. امروز در خدمتتون هستیم. میخوایم در مورد اسپلیت ها صحبت کنیم. دو نوع اسپلیت داریم توی نرم افزار تبل دسکتاپ. یک اسپلیت که به صورتی خود نرم افزار انجام میده و یه دونه کاستوم اسپلیت هست که میتونیم خودمون سبرکتورش رو مشخص بکنیم و بگیم که بر اساس چه سبرکتوری بیاد و روی چند تا ستون برامون جدا بکنه. یه زمانی از شما مثلا روی پروداکت آیدی نیاز دارید که هر کدوم از این بخش ها جدا بشن، یعنی آیدی پروداکتت و اول پروداکتت جدا بشه و توی یه ستون یا دو تا ستون نیاز دارید. خب تو بخش اول ما میریم از خود اسپلیت نرم افزار استفاده میکنیم، ببینیم چجوری خودش کمک میکنه که بتونه این فید رو بشکنه توی بخشای کوچیکتر. روش کلیک راست میکنیم، گزینه اسپلیت رو میزنیم، خودش به صورت اتوماتیک بر اساس تعداد سبرکتورها میاد و این اسپلیت رو براتون انجام میده. اسکرول میکنم میام آخر جدولم، نگاه کنید اسپلیت پروداکت آیدی اسپلیت 1، 2 و 3 داره بهتون نمایش میده. هر کدوم که خواستید میتونید انتخاب کنید، نخواستید میتونید از اینجا کلیک راست کنید و گزینه دیلیت رو بهتون میده که میتونید دیلیت بکنید. یادتون باشه روی دیتا اجازه دیلیت کردن به شما نمیده، فقط روی مواردی که مثل ستونی که بسازید یا اسپلیت هایی که انجام میدید، چیزهایی که خودتون میسازید رو اجازه دیلیت بهتون میده. من میتونم مثلا بخش اولم رو کلا دیلیت کنم و این دوتا بخش بمونه. گزینه بعدی خود اسپلیت، من برمیگردم به حالت اول. خب و میام اینجا نگاه کنید یه گزینه وجود داره به اسم کاستوم اسپلیت. این کارش چیه؟ میایید سبرکتور رو مشخص میکنی و تعداد ستون هایی که میخوای رو بهش میدی. از اولی یا از بعدی آخری بیاد جدا بکنه یا همه رو بیاد در نظر بگیره. وقتی همه رو میزنید بر اساس اسپلیت اون سبرکتوری که گذاشتید میاد اسپلیت رو انجام میده، خودش ستونها رو دیگه تشخیص میده، به تعداد سبرکتورات بیاد جدا بکنه. وقتی که از اولی میزنی دونه دونه از سمت چپ و وقتی که لزم میکنی از آخری دونه بدونه براتون جدا میکنه. من میام آخری رو جدا میکنم روی یه ستون. تعداد ستونایی که میخواید شما میتونید مشخص بکنید کدوم ستون چند تا ستون رو میخواید. نگاه کنید دقیقاً پروداکت آیدی من رو اینجا جدا کرد. اسپلیت کاستوم این قابلیت رو بهتون میده که شما بتونید هدفمندترین ستونتون رو بشکنید، ولی خود اسپلیتی که ازش استفاده میکنید بر اساس تعداد سبرکتورهاتون میاد و روی ستونهایی میشکنه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.